ظهور شیطان در جزیره. این مصداق آدمی است که همه ما در زندگیمان شبیه اون رو داریم. ظاهری اجتماعی و مهربان اما بدذات و پلید. حولی برای تمام دوران. کسی که دوست چند ساله خودش را به ثانیه‌ای برای خودشیرینی فروخت. همیشه خیلی دوست دارن که یه خانمو لمس بکنن، ولی واقعا این سبک من اضافه کنم این داره اذیتشون میکنه و بعدش توی رابطه 2 روزه واقعا نمیتونم اجازه بدم یه پسر هی به من دست بزن، هی بیاد سمت گردن من، هی دست منو بوس کنه و اینا. من واقعا اینو دوست ندارم. توی 2 روزی که میشناسمش این نشون میده که جاوید مالشی نمونه هر آن چیزی است که باید از زندگی ما دور باشد. مرتضی پورحسن، لندن.